الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد و بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حمید مجید. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما خوبان و سروران، دوستداران کلام الله منان. امیدوارم که هر لحظه و هر روز زندگیتان در عبادت الله متعال و در تلاوت قرآن کریم زیباتر از لحظات و روزهای گذشته آن سپری بشه. در برنامه گذشته به همراه شما عزیزان به تلاوت سوره مبارکه حمد پرداختیم و البته قبل از اون در برنامه‌های دیگری از ابتدای برنامه آموزش روحانی قرآن کریم با شما عزیزان به بررسی قواعد اولیه روحانی قرآن کریم پرداخته بودیم و به صورت عملی در سوره مبارکه حمد آن رو اجرا کردیم. هرچند که میدونم همه شما عزیزان سوره مبارکه حمد رو سالهاست که از حفظ دارید و هر روز بارها و بارها تلاوت میکنید، اما تجربه خواندن از روی مصحف شریف مقداری تفاوت داره با تجربه تلاوت از حفظ. به همین خاطر ما در ادامه برنامه آموزش روحانی قرآن کریم سوره هایی رو که شما عزیزان حفظ دارید و در نمازها تلاوت میکنید سعی میکنیم که از روی مصحف شریف به همراه شما عزیزان تلاوت بکنیم. در این برنامه هم به همراه شما خوبان و سروران به سوره مبارکه ناس خواهیم پرداخت و همچنین به سوره مبارکه فلق. از آخر کلام الله مجید آغاز میکنیم و همینطور میایم تا چند سوره آخری که بیشتر در نمازها تلاوت میشه رو به همراه شما عزیزان مرور خواهیم کرد. البته بعد از اون بیاری الله متعال از ابتدای کلام الله مجید سوره مبارکه بقره باز درس خودمون رو ادامه خواهیم داد. میریم به سراغ سوره مبارکه ناس و سوره مبارکه فلق. این دو سوره هایی هستن که به اسم معروفن. سوره معوذتین از تعویذ میاد، از اعوذ بالله گفتن، چون هر دوی این سوره ها با کلمه اعوذ یعنی پناه میبرم به الله شروع میشه و این سوره ها، این دو سوره قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس که آخرین سوره های کلام الله مجید هستند، بسیار تاکید شده تلاوت اونها بعد از هر نماز به همراه سوره مبارکه اخلاص قل هو الله احد و همچنین برای دفع سحر و چشم زخم و برای اینکه انسان خودش رو از بیماری ها و از سحر و جادو و چشم زخم بیمه بکنه بسیار تاکید شده در روایات شریف تلاوت این سوره ها. به همین خاطر این سوره ها از اهمیت بسیار بالایی برخوردار هستند، هرچند که همه عزیزان من مطمئنم که انشاءالله این سوره ها رو از بر دارند و حفظ میخوانند، اما تجربه باز هم تکرار میکنم که تجربه تلاوت از روی مصحف شریف متفاوت خواهد بود. به همراه شما عزیزان سوره مبارکه ناس رو آغاز میکنیم و بعد از اون سوره مبارکه فلق رو و بعد از انشاءالله در برنامه‌های بعدی باز سوره های دیگری رو اضافه خواهیم کرد از آخر کلام الله مجید. تصویر سوره مبارکه ناس رو به همراه شما عزیزان مشاهده میکنیم. آخرین سوره مبارکه قرآن کریم است. از آداب تلاوت این هست که در قبل از تلاوت قرآن کریم میگیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره الناس، این که اسم سوره است. بسم الله الرحمن الرحیم. من چون درباره بسم الله الرحمن الرحیم در ابتدای سوره مبارکه هم برنامه قبلی به تفصیل صحبت کردم، شاید نیازی نباشه که ما دوباره درباره بسم الله الرحمن الرحیم و نحوه خواندنش صحبت بکنیم. عزیزان حتما یاد گرفتن. بسم الله لفظ جلاله باریک خوانده میشه چون مقابلش کسره است. بسم الله الرحمن الرحیم. اگر توقف بکنیم آخرش ساکن میشه. اگر ادامه بدیم بسم الله الرحمن الرحیم باز میریم سراغ سوره، اما مناسب ترین است که توقف بکنیم. قل، قاف ضمه داره، این علامت ضمه هست و روی هر حرفی قرار بگیره صدای او میگیره. آن حرف لام علامت ساکن داره،
این علامت ساکن هست و روی هر حرفی که قرار گرفت آن حرف به کمک آخرین حرکت ما قبلش خوانده میشه و از خودش حرکتی نداره. قل او این به تنهایی میشه او، اما هرگاه بعد از ضمه صدای واو حرف واو آمد، هرگاه بعد از حرکت ضمه روی حرفی حرکت ضمه قرار داره و بعد از او حرف واو میاد، آن صدای ضمه که او هست تقویت میشه و کش پیدا میکنه، میشه او. الان اینجا دیگه نمیگیم او، میگیم او. اگر این واو نبود میشد او، اما میکشیم او ذو اعوذ اعوذ قل اعوذ برب. این علامت کسره است، زیر حروف قرار میگیره. هر حرفی که این علامت زیرش قرار بگیره صدای میگیره. ب این علامت فتحه است. را روی هر حرفی که قرار بگیره، اینجا هم داشتیم این علامت فتحه است، این علامت فتحه روی هر حرفی که قرار میگیره صدای میگیره. ب را ب یک علامت بالا داره که تشدید هست، یک علامت پایین که کسره هست. این علامت تشدید یعنی اینکه دو تا ب بوده در اصل، دو تا ب داشتیم ما، یک ب ساکن یک ب کسره دار. ب کسره دار سر جای خودش هست با کسرش، ب ساکن حذف شده به خاطر آسانتر نوشته شدن و برای اینکه اون حذف شده اثری ازش باقی باشه این علامت تشدید رو اینجا گذاشتیم تا دلالت بکنه بر حذف ب ساکن. هر جا علامت تشدید میبینیم روی هر حرفی، آن حرف یک بار به کمک آخرین حرکت ما قبل خوانده میشه، یک بار به همراه حرکتی که خودش داره. حالا یا اینجا کسره است، جاهای دیگه شاید ضمه و فتحه باشه مثل اینجا که فتحه داره. ب رب ب دو بار خونده میشه، یک بار به همراه ما قبل، رب یک بار به همراه حرکت خودش. ب رب قل اعوذ برب. الف این الفی که یک صاد کوچک روی او هست بهش گفته میشه الف وصل که صاد از کلمه وصل گرفته شده. این الف وصل در هنگام وصل ما قبل به ما بعد خوانده نمیشه، اما اگر در ابتدای کلام یا آیه قرار گرفت خوانده میشه که در آیات پیش رو باز اشاره خواهیم کرد چطور خوانده میشه آن موقع. اینجا الف خوانده نمیشه، این لام خوانده نمیشه. چرا؟ ما 4 حرف داریم در مصحف شریف، واو، الف، لام، یا. اگر پشت سر هم نوشته بشن میشه والی، واو، الف، لام، یا. اگر این 4 حرف هیچ علامتی روشون یا زیرشون نبود، مثل لام اینجا نه علامتی روش داره نه زیرش، خوانده نمیشن. نوشته میشن اما خوانده نمیشن. نون تشدید داره، یعنی اینکه باید با آخرین حرکت ما قبل خوانده بشه، یک بار هم با حرکت خودش که فتحه است. آخرین حرکت ما قبل لام حرکت نداره، الف هم نداره. ب حرکت کسره داره، کسره با میچسبه به نون. بن یک بار هم نون خودش فتحه داره. بن نه چون بعد از فتحه الف آمده. یک قاعده ما داریم، هر وقت حرفی فتحه داشت، علامت فتحه، بعدش الف آمد، آن حرف با صدای آ خوانده میشه بن نه. اما این فتحه وقتی بعدش الف میاد، فتحه بعدش الف وقتی که آمد، دقت کنید عزیزان، وقتی که حرفی فتحه داشت بعدش الف آمد صدای آ میگیره. این حروف اگر از 8 حرف صاد، واد، تا، وا، تا دسته دار، غین، قاف، خا و را بود، صاد، واد، تا، وا، غین، قاف، خا، را، این 8 حرف اگر فتحه گرفتن بعدشان الف آمد، وقتی صدای آ میگیرن پر خوانده میشن، دهان به سمت بالا باز میشه. خا، سا، وا، تا. اما غیر این 8 حرف مثل نون اینجا وقتی فتحه گرفتن بعدش الف آمد پر نمیشن، باریک خوانده میشن دیگه. مثلا اینجا در مثال نمیگیم نا، میگیم نه، دهان به سمت پهلو باز میشه، دهان به سمت بالا باز نمیشه. وقتی میگیم پر خوانده میشه یعنی دهان به سمت بالا باز میشه، وقتی میگیم باریک خوانده میشه یعنی دهان به سمت پهلو باز میشه. اینجا در این مثال
نون از آن 8 حرف صاد، زاد، تا، ذا، غین، قاف، خا و را نیست. به همین خاطر باریک خوانده میشه. میشه نه سی، نه سی. قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الناس. سین رو اگر بایستیم یعنی توقف بکنیم ساکن میشه. همیشه در آخر آیات وقتی توقف میکنیم من نمیخوایم ادامه بدیم، میخوایم اینجا نفس بگیریم بعد ادامه بدیم، باید حرف آخر ساکن خوانده بشه. این قاعده توقف هست. مثل یک جایی که ما خودمون ماشینی رو میخوایم متوقف بکنیم باید حرکتش رو بگیریم به هر حال و ساکن بشه تا بایسته. ما در تلاوت هر جا میخوایم آخر آیه بایستیم یا در ما بین آیه میایستیم جایی که نفس بگیریم و ادامه بدیم تلاوت رو، اون آخرین حرف باید ساکن باشه. هر حرکتی هم که داشت ما بهش حرکت ساکن میدیم، به جز یک استثنا داره که اگر تنوین ان آمد اون موقع صدای آ میگیره. نمونه هاش رو انشالله خواهیم داشت. اما در غیر تنوین ان دیگه همیشه ساکن میشه، هر چی باشه حذف میشه و ساکن خوانده میشه. بریم سراغ تصویر. قل اعوذ برب الناس. نون وقتی که تشدید داره و همچنین میم وقتی که تشدید داره ما در هنگام تلفظشون مقداری صدا رو نگه می‌داریم روش که بهش در اصطلاح میگیم غنه. قل اعوذ برب الناس. صدا هم روش مقدار توقف میکنیم هم از بینی ادا میکنیم. برب الناس. ملکه، ملکه. الف خوانده نمیشه، لام خوانده نمیشه، ناس دقیقاً مثل اون کلمه ناسه که اینجا بود اینجا هم همونجور خوانده میشه، کاف میچسبه به نون. ملک الناس، ملک الناس. اینجا هم سین رو اگر بخوایم بایستیم ساکن میشه، اما اگر نایستیم، اگر نایستادیم ملک الناس الهی. این همزه است، صدای میگیره. لام فتحه داره، بعدش الف آمده صدای آ میگیره، اما لام از اون 8 حرف نیست، پر خوانده نمیشه. نمیگیم الا، نه اله، الهی، الهی. خط بعد باز کلمه الناس رو داریم. اینجا الف در هنگام وصل چون ما قبلش کلمه وجود داره برای خواندن خوانده نمیشه، لام خوانده نمیشه. نون باز نیاز به آخرین حرکت ما قبل داره چون تشدید داره. لام حرکت نداره، الف حرکت نداره، ه کسره داره، از ه کمک میگیریم. الهن، اون هم میچسبه به نون خط پایین‌تر. الهناس. تاثیر رو مقداری برام بالاتر برای شما عزیزان. الهناس. اینجا هم اگر توقف بکنیم باز سین ساکن میشه، اما اگر ادامه دادیم باز کسرش رو بیان میکنیم، اظهار میکنیم. ملک الناس. من اینجا ادامه میدم، مثلا هر سه آیه رو میخونم و ادامه میدم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس. من اینجا میم داریم، بعدش نون آمده. نون اینجا علامت نون مخفی است، علامت نون مخفی است و ساکن بوده. در اصل نون اینجا ساکن است. هر جا شما نون در مصحف شریف که معروف به مصحف عثمان طاها است و خطاتش عثمان طاها است، نسخه بین‌المللی قرآن در جهان اسلام حساب میاد الان. این نسخه‌ای که ما الان داریم از روش درس میدیم، هر جا نون رو ساکن، نون بدون علامت دیدید به این معناست که ساکن است. من ساکنش مخفی شده. چرا مخفی شده؟ ما در احکام نون ساکن عزیزان اگر به خاطر داشته باشن بیان کردیم که موضوع نون ساکن، هر جا که نون ساکن ما دیدیم در قرآن کریم باید دقت بکنید که نون ساکن بعدش چی آمد. اگر بعد از این نون ساکن با آمد 4 قاعده اجرا میشه. هر جا نون ساکن یا تنوین که نوعی از نون ساکن است مشاهده کردیم 4 قاعده اجرا میشه. یا این نون ساکن بعدش حرف با هست که اگر بعد از نون ساکن حرف با بود نون تبدیل میشه به میم، به جای نون میم تلفظ میکنیم. مثلا من بعده، به جای من بعده میگیم مم بعده.
در فارسی ما این رو داریم. به جای مثلا کلمه زنبور نمیگیم زنبور، میگیم زنبور، به جای نون میم تلفظ میکنیم. این قاعده روش میگن اقلاب، قلب به میم، یعنی تبدیل شدن نون به میم. اگر بعد از نون حرف با آمد، نون تبدیل میشه به میم، میم تلفظ میشه. این قاعده اول، اقلاب. قاعده دوم، اگر بعد از نون، بعد از حرف نون، یکی از حروف ششگانه یا، را، میم، لام، واو و نون که اگر سر هم نوشته بشن میشن یرملون، یرملون، یا، را، میم، لام، واو و نون. اینها اگر بعد از نون ساکن یکی از این 6 حرف آمد، نون چی میشه؟ تبدیل میشه به حرف بعدیش. نون تبدیل میشه به حرف بعدی. حالا هر چی بود، یه بود میشه یه، ر بود میشه ر، میم بود میشه میم، لام بود میشه لام، نون واو بود میشه واو، نون بود میشه نون. میشه یرملون. این رو بهش میگیم ادغام با غین. ادغام یعنی دغم شدن، یعنی داخل شدن یک حرف در حرف دیگر، تبدیل شدن این حرف به حرف بعدی خودش. این قاعده اسمش است ادغام با حروف یرملون، یا، را، میم، لام، واو و نون. این قاعده دوم. قاعده سوم، اگر بعد از نون ساکن و یا تنوین که همون نون ساکن بوده در اصل، یک حرفی بوده بعدش نون ساکنی بوده حذفش کردیم و به جاش یک تنوین گذاشتیم، یک فتحه اضافی یا کسره اضافی یا ضمه اضافی. اگر بعد از تنوین یا نون ساکن یکی از 6 حرفی که از حلق ادا میشن آمد، از حلق، این 6 حرف چی هستن؟ همزه و ها، عین و ها، غین و خا. همزه و های دو چشم، عین و های جیمی و غین و خا. این 6 حرف اگر بعد از نون ساکن آمد، ما نون رو همون جوری که هست تلفظ میکنیم. بهش میگن قاعده اظهار با تای خواهر تای دسته‌دار و از ظاهر شدن میاد. نون همون جوری که هست ادا میشه. اینو بهش میگیم اظهار. اگر این قاعده سوم بود، اگر آمدین بعد از نون ب نبود که ادغام قلب به میم بشه، یا یرملون نبود 6 حرف یرملون که ادغام بشه، یا حروف اظهار نبود، چی میشه؟ اون موقع اخفا میشه. یعنی چی؟ نون رو ما از بینی ادا میکنیم، با مقداری صدا رو در بینی میپیچانیم و از مخرج خودش ادا نمیشه. اینو بهش میگن اخفا. اینجا الان همچین اتفاق میفته. در مصحف عثمان طه هر جا شما دیدید نون ساکن مخفی شده بود ساکنش، به این خاطر که اخفا میشه. اینجا یعنی اینکه اخفا میشه، همونجور که نونش ساکنش مخفی شده خودش هم اخفا میشه. بریم سراغ تصویر. اینجا ما الان نون داریم، نون ساکنه، ساکنش هم مخفی شده. چرا؟ چون اخفا میشه. چرا اخفا میشه؟ چون شین نه از حروف یرملونه، نه از حروف حلقه است و نه از حروفی هست که، نه به هست که تبدیل بشه به میم. نون اینجا نون اخفا میشه. یعنی چی؟ چطور تلفظ میکنیم؟ میگیم نمیگیم من شر، میگیم من. صدا از بینی ادا میشه. چطور بفهمید که صدا رو از بینی درست ادا کردیم؟ وقتی تلفظ میکنید بینیتون رو بگیرید. اگر صداتون قطع شد درسته. من الان اگر بینی رو بگیرم همین اتفاق خواهد افتاد. من کلا صدا قطع میشه. من شر ر اونجا اخفا میشه. من الان عزیزان شاید کامل متوجه شده باشن که چرا ساکن نون اینجا نوشته نشد. من به همین خاطر در مثال بالا لام تاکید کردم که لام، واو و الف و لام و یا فقط همین 4 حرفن، وقتی علامت نداشتن خوانده نمیشدن. احیانا نون هم علامت نداره اما خوانده میشه، اینجا اخفا میشه چون ساکن بوده. ساکنش رو به این خاطر ننوشته شیخ عثمان طه خطاط این نسخه تا نشون بده که اینجا اخفا میشه اما در اصل ساکن داره. من شر ر، شر ر میچسبه به لام، الف خوانده نمیشه. شر رل، شر این را یک بار به همراه شین خوانده میشه. شر یک بار خودش میچسبه به همراه به حرف بعدی لام. شر رل، شر رل، من شر رل وس واسی. واو فتحه بعدش الف صدای آ میگیره، از اون 8 حرفی نیست که پر خوانده میشه. وس واسل میچسبه به لام، الف خوانده نمیشه در هنگام وصل. سل خناس پر هم نمیشه. من شر الوسواس الخناس. اینجا الف وصل در ابتدا آمد، الان باید بهش حرکت بدیم. الف وصل هر وقت در ابتدا آمد نگاه میکنیم بعدش چیه. اگر لام بود بهش فتحه میدیم، اگر لام بود بهش فتحه میدیم، اگر لام نبود اون موقع نگاه میکنیم به اولین حرکت بعد از الف وصل، اولین حرکت فتحه کسره یا ضمه. فتحه بود بهش فتحه میدیم، کسره میدیم. ضمه بود ضمه میدیم، کسره بود کسره میدیم. پس الف وصل هر وقت بعدش لام اومد فتحه میگیره. اینجا اگر لام نیامد به اولین حرکت ما بعدش نگاه میکنیم، کسره بود کسره میدیم، ضمه بود ضمه میدیم، فتحه بود هم باز
کسره میدیم وقتی که بعد الف وصل لام نباشه. اینجا که لام هست الف وصل الف میگیره، یعنی فتحه میگیره، ببخشید الف وصل فتحه میگیره. الذی، این وقتی که ما بخوایم اینجا از اول آیه بخونیم الذی کسره بعدش یا صدای ای میگیره. اما اگر خواستیم اینا رو با هم بچسبونیم من شر الوسواس الخناس الذی، سین میچسبه به لام دیگه، نیازی نیست که الف وصل اینجا اصلا فتحه بگیره، چون خود به خود وقتی ما قبل و ما بعد الف وصل به هم بچسبه الف حذف میشه. اما اگر از ابتدا خواندیم میگیم الذی. اگر چسباندیم آیه رو به هم، دو تا آیه رو به هم، میگیم من شر الوسواس الخناس الذی. از ابتدای آیه میشه الذی خط بند یوسوسو، یو کسر بعد ضمه بعدش واو صدای یو میگیره، یو اما واو خودش فتحه حرکت داره، یو وسو، یو وسو فی کسر بعدش یا فی، یو وسو فی سو دو رنس، ر میچسبه به نون، را کسره داره اینجا، ر میچسبه به نون، الف و لام خوانده نمیشن، الف چون در هنگام وصله و لام هم حرکت نداره. الذی یوسوس فی صدور الناس من میم نون میچسبه به لام، من الجنتی، این ت دو نقطه صدای ت میگیره، من الجنة والناس، اینجا الف و لام خوانده نمیشن. یک بار دیگه از ابتدا با هم میخونیم بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. این سوره مبارکه ناس بود و به همراه شما عزیزان سوره مبارکه فلق رو هم مرور میکنیم و ببینیم که در سوره مبارکه فلق آیا مورد خاصی هست که نیاز به بیان باشه و یا نه. سوره مبارکه فلق قبل از سوره مبارکه ناس هست در ترتیب مصحف و از آخرین سوره های قرآن کریم سوره فلق. بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق. اینجا که دقیقاً مثل آیه قبل سوره قبل است، قل اعوذ برب الناس بود اونجا، اینجا برب الفلق، قاف در آخر ساکن میشه. فقط یک نکته عزیزان در مد نظر داشته باشن در مورد سوره فلق، ما در آخر آیات سوره مبارکه فلق حروفی داریم که اینها وقتی ساکن میشن، وقتی که یک حرفی ساکن میشه، ما از بین حروفی که ساکن هستن، اصل در حرف ساکن این است که حرکت نکنه. اصل در حروفی که ساکن هستن اینه که وقتی تلفظ اون حرف، شما اون حرف رو وقتی تلفظ میکنین حرکت نباید بکنه، یعنی همونجا باید نگه دارید. بجز 5 حرف، 5 حرف قاف، تا، تای دسته دار، با، جیم و دال، اینها رو اگه سر هم بنویسیم کنار هم میشه قطب جد. قطب جد، این رو حفظ کنید، کلمه قطب جد، قاف، تا، با، جیم، دال. اینها وقتی ساکن هستن در مخرجشون، وقتی که اینها رو ساکن تلفظ میکنیم مقداری صدا میلرزه، حرکت نمیدیم، مقداری صدا رو میلرزونیم. اینو بهش میگیم قلقله، ما اینو بهش میگیم قلقله و تلفظش این گونه است. اینجا مثلا قاف ما داریم، ببینیم قاف رو وقتی که اینجا ما روش بایستیم ساکن میشه قاف، میشه قل اعوذ برب الفلق، نمیگیم فلق، فلق. اگر حرکت ندیم ساکن محض باشه میشه فلق، اما مقداری میلرزونیمش در مخرج. برب الفلق، فلق، زیاد حرکت نمیدیم، نمیگیم فلق که کسره بگیره، نه. قل اعوذ برب الفلق من، اینجا نون اخفا میشه دقیقاً مثل سوره ناس.
من از بینی ادا میشه. من شر ما خلق. خلقه هست که در هنگام توقف و است در هنگام ایستادن قاف ساکن میشه مثل فلق. خلقه هم همونطور قلقله میشه، یعنی قاف از مخرجش در مخرجش میلرزه مقداره. من شر ما خلق و من شر، اینجا هم نون اخفا میشه، به همین خاطر ساکنش رو نداریم، چون بعد از نون بیان کردیم قاعده اخفا رو که اینجا نه حرفی هرمرون است، نه اظهار است، نه با. نون در از بینی ادا میشه و من مقداری هم از بینی ادا میکنیم هم نگه میداریم مقداری صدا رو در بینی. و من شر غاسق، اینجا غاسق قاف فتحه داره بعدش الف، از اون حروفی است که پر خوانده میشه. الف غین از اون حروف 8 تایی است که پر خوانده میشد، صاد زاد تا ذا غین و قاف و خا و را. غاسق نمیگیم غاسق، غا دهان سمت بالا باز. و من شر غاسق قن، تنوین بعدش اینجا چی اومده؟ همزه اومده، اینجا اظهار میشه. تنوین بعدش همزه اومده، اظهار میشه. به همین خاطر تنوین ها مرتب روی هم قرار گرفته. اینجا که دیدید تنوین روی هم قرار گرفته بود، دو تا فتحه یا کسره بعدش اظهار میشه. یعنی چی اظهار میشه؟ یعنی نون تنوین رو ما اینجا ادا میکنیم، سریع هم رد میشه. و من شر غاسق اذا وقب با اینجا باز قلقله میشه، یعنی مقداری در مخرجش میلرزه. نمیگیم وقب نه، وقب زیاد هم حرکت نمیدیم که زیاد هم نمیلرزونیم که حرکت کسره بگیره. وقب نمیگیم وقب، بعضی اینجور تلفظ میکنن وقب، نه صدا نباید بگیره. وقب و من شر غاسق اذا وقب و من شر، اینجا نون میچسب، را میچسب به نون، نف الف و لام که خوانده نمیشن، نف باز نون میچسبه به ف بعدش الف داره، فتحه بعدش الف صدای آ میگیره، فا اما پر نمیشه، ف سه نقطه فتحه به داره بعدش الف اومده، الف خوانده میشه اما پر نمیشه. نفه نثه اینجا پر نمیشن، الف میگیرن اما پر نمیشن چون از حروف پر خوانده شدنی نیستن. نفثاتی نفثاتی و من شر النفاثات فی، این میشه فی اما چون الف خوانده نمیشه، لام ساکنه، نیاز به آخرین حرکت ما قبل داره، الف که حرکت نداره یا هم نداره، این کسر مال فا هست، ف میچسبه به لام دیگه نمیشه فیل، میشه فل، این یا و الف انگار نیست، میشه فل. فل او قد، دال هم مقدار اینجا از همون حروفی هست که گفتیم قطب جد، دال هم از حروفی هست که میلرزه در مخرجش در هنگامی که ساکن است، میشه اوقد. نمیگیم اوقد نه، اوقد. و من شر النفاثات فی العقد و من شر حاسد، ها پر نمیشه. و من شر حاسد، اینجا تنوین بعدش همزه آمده، اینجا اظهار میشه، نون از مخرج خودش ادا میشه. حاسد اذا حسد، اینجا دال هم باز قلقله میشه، از اون 5 حرف هست، قاف تا با جیم دال، وقتی ساکن باشن رویشون توقف بکنیم مقداری در مخرج میلرزه. یک بار دیگه این سوره رو با هم میخوانیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق و من شر غاسق اذا وقب و من شر النفاثات فی العقد و من شر حاسد اذا حسد. این هم از 2 سوره مبارک و عظیمه، قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس. سوره فلق و سوره ناس که به اسم معوذتین معروف هستند و بسیار تاکید شده که
این سوره ها برای تداوی و شفا و برای پیشگیری از چشم زخم و درمان سحر و جادو و چشم زخم خوانده بشه و بعداً دم بشه یا برای بیماران و عزیزان، و بعد از نمازها هم به همراه سوره مبارکه اخلاص قل هو الله احد خوانده میشه. ان شاء الله که عزیزان این دو سوره رو هم با جزئیات و تفاسیر کامل یاد گرفته باشن. در برنامه بعد ان شاء الله سوره مبارکه اخلاص و سوره مسد رو به همراه شما عزیزان مرور خواهیم کرد. تا برنامه بعد، الله یار و نگهدار شما. في رحبه تحلو الحياة، إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله. بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة، شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي لله.